خونه خوب خونه مامانم امیده، خونه خوب بوی مامانم امیده، خونه خوب خونه مامانم امیده، خونه خوب بوی مامانم امیده. اون بیرون خبری نی به جز چشمای بارونی، به جز آدمای مجبور مثل خودت که به اجبار با اونی. اون بیرون خبری نی به جز بدهکار و آلوده ها، ثمره سگ دهاتم که زرشگاه و ظالومه ها. اون بیرون خبری نی به جز صف پشت هم چیدن، به جز آدمای خسته که به زور با شکم گشنه خندیدن. پر دود پر جوب پر خون مردایی که کردن پشت به جنگیدن. آدما فوش به هم میدن، این چیزا رو پشت هم دیدن. خونه خوب خونه مامانم امیده، خونه خوب بوی مامانم امیده، خونه خوب خونه مامانم امیده، خونه خوب بوی مامانم امیده. این ضرب مسئله نابرده رنج گنج، نمیدونم چی رو کی گفته، باید دستشو بوسی. خیلی جا شدیم خسته و کوچیک توی فضای بسته و موزیک. آره تو فضای بسته و موزیک. عجب مگه داریم خیلی درد، خیلی مشکلات، خیلی دعوا، خیلی بیپولی داشتیم. به خیلی ها گفتیم میموندی کاشکی، خیلی زمین خوردیم و نشدید جوری پاشیم. کلی فاصله با پیروزی داشتیم و یاد گرفتیم دنیا جای بیزوریاش نیم. یه سری چیزا هم خوب نمیشه که گفت، آخه افت داره اینجا میدونی جاش نی. چقدر خوردیم پس کردنی، دیگه حال پارتی و مس کردنی. یاد گرفتیم مرام بعضی رفیقا حتی بدتر از اجنبی. یاد گرفتیم سعادت رفیق از رقابت رقیبا خطرناکتره. اونی که میکنه خطر پاکتره، میبره اون که میمونه عقب آخرش. نه حوصله نصیحت دارم، نه سر در میاره کسی از کارم، نمیدونه چیزی کسی دربارم و خودمو بستم به مسیرم کارم. من با یه موج بیمار تکیه به کنج دیوار، خسته از همه خسته از خالی بودن جای صدام تو برج میلاد. داستان عجیبیه، دلم تنگه واسه مجیدیه، واسه بچگیام، واسه زادگام، واسه مدرسه، واسه باشگام، واسه زبری دستای بابام، اخمای آقام، حرفای مامان. اینی که هستم فرق داره باهام، واسه اینه که درد داره کارام. دلم تنگه واسه عادی بودن، واسه دور از چیزای مادی بودن. آره یه جورایی کندم از همه، اینجوری طبقا کمتر از همه. ترجیح میدم تنها بشینم بی اعتنا به هرچی هر طرفمه، هرکی هر طرفمه. وقتی درد نداری همدمن همه. خونه خوب خونه مامانم امیده، خونه خوب بوی مامانم امیده، خونه خوب خونمون ایرانه. خدا اون بیرون هیچ خبری نی، همه چی همینجاست تو خونمون، تو همین خاک. سلامتی همه اونایی که تو همین خاک متولد شدن، واسه همین خاک جنگیدن و جزو همین خاک شدن. سلامتی شهیدا، حاج حسینا، جوللیا، سلامتی ناصر اجازی ها، ایرج قادری ها، سلامتی استعدادایی که ستاره نشدن اما ایرونی موندن و اسطوره میشن.